سینی حریف قرار میگیره. چطور؟ آخه از زندگی عجیب و غریب شرمنده. واقعا حال ندارم، حوصله ندارم دیگه. باشو ببین جوری میزنم با خاک یکیش یا خواهشاً امروز سریش نشه، بلندشم به ذره نشه. بشین با دست با من صحبت نکن. باشو بهت میگم بشین، حوصله ندارم. بشین میگم. من پاشم. وقتی میگم حوصله ندارم یعنی حوصله ندارم. سلام دوستان، خسته نباشید. اومدیم امروز با یه حرکت فوق العاده خفن. امروز قراره از محیط طبیعی بهترین استفاده رو علیزاده ببخشید زدم تو دماغت. قراره تو محیط طبیعی بهترین استفاده رو ببریم بچه‌ها. قراره امروز 5 تا تکنیک یاد بگیریم استفاده از محیطی که هستیم برای اجرای دفاع شخصی. بریم برای اولین ویدیو. حتما همراه ما باشید. خب دوستان اومدیم با اولین تکنیک که میخوایم از محیط اطرافمون استفاده کنیم برای تکنیک دفاع شخصی. چه جوری بچه‌ها؟ من اولین چیزی که بچه‌ها دم دستم باشه میخوام ازش استفاده کنم. به عنوان مثال بچه‌ها من میخوام امروز از یه چوب برای دفاع شخصی استفاده کنم. طرف میخواد بیاد به من حمله کنه، من میخوام با یه چوب ساده، چوبی که خیلی ساده تو دست من الان گرفتم، میخوام با این دفاع شخصی انجام بدم. چه جوری بچه‌ها؟ یه مدلش میخوام اجرا کنم بچه‌ها. طرف میخواد بیاد گیر بده به من تو این محیط و من یه چوب بیشتر داخل دستم نیست بچه‌ها. همین چوب من میخوام استفاده کنم ازش. طرف بیاد به من گیر بده، حالا به هر صورتی هست. نه همش گیر میدم بچه‌ها. میاد گیر میده. حریف میاد به من گیر بده. من فقط تنها چیزی هست بچه‌ها میتونم یه چوب بردارم. چوب دارم یا همون با معروف قبل از این که حریف بخواد بیاد من میام چوبو برمیدارم. حریف میاد حمله کنه به من، میاد خورد بده. یک، من دستو رد میکنم که حریف نتونه به من ضربه بزنه. یا یک، دستو رد کردم. دو، با همین چوب بچه‌ها داخل گلوی حریف و پشت پا بچه‌ها. پشت پای حریف و ضربه توی صورت حریف. دیگه بچه‌ها من اینجا میتونم حریفو کاملا داغون کنم بچه‌ها. خیلی ساده و راحت. از این زاویه نگاه کنید بچه‌ها. حریف اومده بچه‌ها. اومده. یک، دو، همین چوب بچه‌ها داخل گلوی حریف. اوه عجیبه ببخشید برید یکم. پشت پای حریف بچه‌ها و با یه ضربه اینجا من حریفو میارم پایین و ضربه میزنم تو صورت حریف. بچه‌ها یه لحظه نگاه کنید. بخش من موهاتم گرفتم. بچه‌ها خون اومد. چوب بودم اما خون اومد بچه‌ها. این میشه بچه‌ها برای اجرای تکنیک اول. یه بار دیگه من به صورت سرعتی اجراش می‌کنم بچه‌ها. حریف میاد حمله کنه. یک، دو، بسه. اوکی بچه‌ها، این برای تکنیک اول و استفاده یه چوب ساده تو دل طبیعت. حالا همین چوب بچه‌ها چقدر میتونه کارایی داشته باشه؟ می‌خوایم بریم یه تکنیک دیگه با همین چوب کار. برگشتیم با تکنیک دوم. بچه‌ها همین تکنیک من می‌خوام با چوب انجام بدم دوباره. مجدد. من چوب داخل دستم گرفتم بچه‌ها. حریف میاد به من حمله کنه. دفعه پیش اومد بود هول بده بچه‌ها. این بار حریف میاد یقه منو بگیره. فقط صبر کنین بچه‌ها من میکروفون رو جابجا کنم. میکروفون رو داغون نکنه. خب یقه منو بگیر. خب بچه‌ها حریف یقه منو گرفت. من یه چوب بیشتر داخل دستم نیست. چوبی که تو محیط اطراف به دست آوردم در واقع. از همین چوب استفاده می‌کنم. بچه‌ها چوب چون این قسمتش الان نوک تیزه، من میتونم برای ضربه زدن به نقاط حساس استفاده کنم. حریف یقه منو محکم گرفته. اول من یه فاصله ایجاد می‌کنم بچه‌ها. یه فاصله ایجاد می‌کنم که دست به قول معروف بچرخه. حریف اومد گرفته. یک، من فاصله ایجاد کردم. دو، ضربه روی دست حریف. اوف ببخشید. بچه‌ها درد داره واقعی باز میشه. اینجا دست حریفو من زدم. از همینجا میرم داخل دست حریف. حریفو میارم پایین. حریف رو بردم پایین بچه‌ها. اینجا راحت میتونم ضربه داخل گلوی حریف بزنم بچه‌ها. با یه چوب خیلی ساده. از این زاویه بچه‌ها دقت کنید. حریف میاد یقه منو میگیره. حریف گرفته، یقه منو گرفته. من یه چرخش دارم داخل دست حریف ضربه میزنم. از اینجا بچه‌ها حرکت میکنم. حریفو میارم پایین. موقعش که شد بچه‌ها ضربه. نه ترس بابا نمیزنم. چقدر اعتماد به من نداره بچه‌ها. اینجا میزنم تو گلوی حریف و خیلی درد داره. درد داره؟ نه. خب بچه‌ها من یه بار به صورت سرعتی هم اجراش کنم بچه‌ها. حریف میاد. حریف بچه‌ها یقه منو گرفته. اینجا من میچرخم. یک ضربه رو دست حریف. اینجا میام پایین و ضربه داخل گلوی حریف. اینا برای اجرای تکنیک دوم. بچه‌ها بریم برای اجرای تکنیک سوم با همین چوب
ساده. تکنیک برگشتیم برای تکنیک سوم بچه. تکنیک سوم بچه خیلی ساده. من میخوام دوباره مجدد از محیط اطرافم استفاده کنم. اما چه جوری؟ این بار بچه من همون چوب داخل دستمه. اصلا چه چوب باشه چه چوب نباشه. اما میخوام الان تکنیک من با چوب اجرا کنم. حریف پشت سرم قرار گرفته. حمزه با پشت سر من. میخواد بیاد بچه من هول بده و اذیت کنه. حریف منو هول میده. چقدر بد هول میده بچه. حرفه‌ای این قشنگ از معلومه خفتگیره. حریف میاد من هول میده. خیلی ساده. داخل صورت حریف زدم بچه. اینجا کوری موقت رو بهش دادم. حالا دیگه اینجا بچه حریف تحت اختیار منه. خیلی ساده و راحت بچه. من میام سمت حریف، ضربه بچه داخل پای حریف با همین چوبه. ضربه داخل، نترس نمیزنم. نه قام نشون نمیزنم نترس. ضربه داخل پای حریف بچه. بچه من نمیتونم با قولم وفادار باشم. اینجا حریف رو کاملا کنترل میکنم و ضربه داخل گلوی حریف ضربه. خیلی ساده. با دو تا حرکت ساده بچه. از این زاویه دقت کنید بچه. بیاین برای وایسا. حریف میاد منو هول بده بچه. از این ور میام منو هول بده. اینجا من هول داده. اومدم پایین. پاشتم تو صورت حریف. اینجا باز ضربه داخل پای حریف زدم و اینجا حریف بردم پایین. اینجا آمده است. انا لله و انا الیه راجعون. یا والا اونا بود. الله اکبر. ضربه بزنید بچه. این میشه برای اجرای تکنیک دوم بچه. یه بار به صورت سرعتی اجراش می‌کنیم بچه. فقط بچه من خاک رو کمتر استفاده می‌کنم چون علیرضا دیگه دوستش دارم، دوست ندارم آسیب ببینه. بیا. حریف میاد منو هول بده. اینجا ضربه و اینجا بچه من کنترل کردم حریفو، ضربه میزنم بچه. اینا برای اجرای تکنیک بچه سوم که از محیط اطراف استفاده کردم برای اجرای دفاع شخصی. بریم برای اجرای تکنیک چهارم بچه. اومدیم برای تکنیک چهارم بچه. تکنیک چهارم بچه چه جوریه؟ خیلی ساده و راحت. میخوایم با همین چوب استفاده کنیم بچه. چوب ساده امروز چقدر تونسته کمک کنه و جون ما نجات بده و علیرضا رو به خطر بندازه. چه جوری؟ حالا بچه تکنیک چهارم چیه؟ تکنیک چهارم موقعی که بچه حریف ما دیگه واقعا قوی هیکل. حریف ما قوی هیکل، من فقط یه چوب بیشتر داخل دستم نیست. حریف میاد صورت منو بیاره پایین، در واقع میاد مش بزن تو صورت من. حریف میاد ضربه بزنه، یک بچه من نشست رد میکنم. حریف میاد ضربه بزنه، یک میرم پایین. اینجا همینجا کنترل میکنم بچه. نترس. چی بابا؟ نه تو ترس نبودی. حرف مال قبل ضربه است. الان داری فشار میدی بچه. گوش بده. اینجا من حریفو کاملا کنترل کردم و حریفو کاملا میتونم بیارم پایین. یه بار دیگه بچه‌ها دقت کنید از این زاویه. میترسه. چه ترسو شده. بعد میگی منم نینجا. خجالت داره. آبرو نینجا رو برد. بزن. حریف میاد بچه مش بزن تو صورت من، یک. اینجا من گلوی حریف گرفتم. اینجا بچه دقت کنید. با یه جاخالی بچه من گلوی حریف گرفتم. الان من ضربه نزدم بچه. اگه من میخوام ضربه بزنم میتونم همینجا تو گلوی حریف بچه با یه فشار ساده حریف بزنم داغون کنم. پس اینم میشه برای اجرای تکنیک چهارم بچه. اما یه بارم به صورت سرعتی اجراش میکنید. بیا. ضربه بزن. ببخشید. قبلش این گفتی قبل از ضربه، من میگم قبل از ضربه دیگه. من مسخره میکنم. آماده است بچه. ایول عالیه. حریف میاد ضربه بزنه، یک. اینجا چته؟ اوه خوبی؟ بله مطمئن؟ بله. اوکی. خب بچه برای اجرای تکنیک چهارم با یه چوب ساده. بچه میبینین یه چوب ساده است اما میتونه حریف قوی مثل علیرضا حریف قوی مثل علیرضا رو راحت پایین بیاره بچه. بریم برای اجرای تکنیک آخر و تکنیک پنجم. با تکنیک پنجم و تکنیک آخر از تکنیک‌های امروز. اگه خدایی دوست داشتین تا الان حتما یه کامنت بزنید، یه لایک بزنید. یه لایک چیه بچه؟ ما می‌بینیم مثلا بازدید میره بالا، بازدید میخوره، اما لایک ها به زور به 10 تا برسه، به 20 تا برسه. یعنی اینقدر خسیس نباشه بچه. یه لایک می‌خوایم بزنیم. ویدیو رو ببینید و لایک حتما بزنید. تکنیک آخر بچه چیه؟ من می‌خوام مجدد از محیط طبیعی استفاده کنم. اما چه جوری بچه؟ این خیلی مهمه. حریف اومده بچه، من مشتو گفتم، حریف اومد خولم اومد داد بهشون، گفتم یقه‌ام گفتم. این بار بچه اومده محکم مچ منو گرفته، میخواد منو کنترل کنه. من چوب دست داخل دستمه، این میبینه چوب من میخوام بهش حمله کنم، میاد مچ دست منو بگیره. میام اینجا، حریف میاد من میخوام بهش حمله کنم، مچ دستمو گرفته. اینجا بچه من مچ دستمو گرفته. علیرضا دیگه قویه دیگه، کم حرف نیست دیگه بچه. علیرضا بچه کم حرف نیست دیگه. اینجا مچ دست من گرفته. من باید چیکار کنم بچه؟ میخوام از همون محیط طبیعی استفاده کنم. خب بچه خوب دقت کنید بچه. حریف گرفته،
یه بار دیگه اومد. نمیخوام بزنمش با همین چوب. اینجا منو گرفت بچه. من خیلی ساده و راحت بچه رو به داخل دستش حرکت میکنم. رو به داخل دستش حرکت میکنم و دقیقاً مجدد میخوام از همین محیط طبیعی استفاده کنم. رو به دستش حرکت میکنم بچه. اینجا من اینجا کنترلش کردم. خیلی ساده. چوب میاد داخل سینه حریف قرار میگیره. چته؟ دست بچه خیلی ساده. دیگه یاد میگیره دیگه نخواد جلوی چوب. خوبی؟ بچه از این زاویه دقت کنید بچه. من میخوام برم علیرضا رو بزنم. علیرضا خیلی قویه، دست منو گرفته. من مچ دستشو میگیرم بچه. خیلی ساده. داخل دست حریف حرکت میکنم. شوت میاد داخل سینه حریف قرار میگیره. اینجا خیلی راحت و خیلی ساده. شوت داخل سینه حریف قرار میگیره. نه اینجا. بچه چوب خیلی دردار، مخصوصا نقاط حساس، نقاط ظریف مثل داخل سینه، جناب سینه قرار بگیره یا جای حساس قرار بگیره، فوق العاده درد بدی داره. حالا بس بچه‌ها اینم میشه یه استفاده دیگه خیلی ساده از همین چوبی که بهتون گفتیم. حالا یه بار من به صورت سرعتی اجرا میکنم. حریف میاد میگیره. اینجا. اینجا دیگه بچه‌ها حریف یاد میگیره دیگه نگیره. اینجا. خیلی ساده و راحت حریف کنترل. بچه‌ها حالا فقط یه نکته بگم. چوب اصلش باید بیاد تو گردن حریف، اما من آوردم توی سینه حریف. چراش اینجاست بچه‌ها. بشین کله بالا. بچه‌ها حقیقتا من چند تا ضربه زدم خراش افتاد و زخم شد دیگه نذاشت. من مجبور شدم چوب بیارم داخل سینه. اما شما تو حریف می‌خواید اجرا کنین تو گلوی حریف انجام بدین، داخل گلوی حریف انجام. خب بچه‌ها اینم برو کنار بازی اینجا. خب بچه‌ها اینم برای تکنیک پنجم. 5 تا تکنیک از استفاده از محیطمون. ما امروز فقط چوبو گفتیم و یه بخشش هم خاک گفتیم، اما از محیط اطراف فوق العاده میشه استفاده کرد برای تکنیک‌های دفاع شخصی. یه چوب ساده بچه‌ها فکر می‌کردین اینقدر کارایی داشته باشه؟ پس بدونین که هیچ وقت سلاح‌های مختلف دست کم نگیریم، چیزای مختلف دست کم نگیریم و محیط اطراف ما میتونه بهترین سلاح برای ما باشه. فقط مهم اینه که چه موقع ازش استفاده کنیم. اینو هیچ وقت فراموش نکنید. دوستان اگه ویدیو رو دیدین حتما حمایت کنید، لایک کامنت فراموش نشه. خیلی هم دوستتون داریم. موفق و پیروز باشین. یا حق.